این یک موضوع پیچیده هست، اما احساس میکنیم که این موضوع پیچیده رو میتوان از طریق دیالوگ و مذاکره حل کرد. ما معتقد هستیم که هیچ جنگی نباید اتفاق بیفته بین این دو کشور، چرا که نه تنها بر بین این دو کشور برادر اختلاف به وجود میاد، بلکه تأثیر میگذاره بر کل منطقه و باعث گسترش فقر میشه، چرا که قیمت نفت بسیار افزایش پیدا میکنه و کشورهایی که میبایست پولهای خود رو در خصوص توسعه انسانی هزینه بکنند برای خرید نفت گران هزینه خواهند کرد و بنابراین از نقطه نظر پاکستان و همه کشورهای در حال توسعه هیچ گونه جنگی بین ایران و عربستان نباید اتفاق بیفته، چرا که معتقدیم این به نفع کشورهای ثالث خواهد بود. This trip and inshallah the trip when I go to Saudi Arabia on Tuesday, I want to stress is purely a Pakistan initiative. It's an initiative taken by us. We haven't been asked by anyone to do this. It is our initiative, and I repeat, because it is imperative that we do not allow a conflict to take place, because, and I again repeat, there's a vested interest that wants this to happen. And so I've been very encouraged talking to you, Mr. President. I feel encouraged, and I go in a very positive frame of mind to Saudi Arabia, and we will act, I repeat, as a facilitator, not a mediator, a facilitator. We would like to facilitate talks, as you mentioned during our conversation. In the past, Pakistan has hosted Saudi Arabia and Iran in Islamabad in the past to iron out your differences, and so we are again willing to do the same thing. We again want to facilitate our two brotherly countries to iron out your differences, and I repeat again, it's complicated, it's complex, but I feel it's possible to resolve these differences. این سفر و انشالله سفری که من روز سه‌شنبه به عربستان خواهم داشت سفر مفیدی خواهد بود و در این سفر هم من تاکید خواهم کرد بر ابتکار پاکستان. تاکید میکنم که این ابتکار پاکستان هست، هیچ کس و هیچ طرفی از ما نخواسته و این ابتکار خود ما هست، چرا که همونطور که گفتم هر گونه درگیری بین ایران و عربستان تبعات منفی رو برای منطقه داره و همچنین باعث منفعت طلبی کشورهای ثالث میشه. من امروز آقای رئیس جمهور مذاکرات خیلی خوبی رو با جناب عالی داشتم و با ذهنیت مثبتی روز سه‌شنبه به عربستان سفر خواهم کرد و بار دیگه تاکید میکنم که من به عنوان یک تسهیل کننده و نه یک میانجی بین ایران و عربستان عمل خواهم کرد. نیز پاکستان میزبان مقامات عالی ایران و عربستان در اسلام آباد بوده و ما مایل هستیم که به این نقش تسهیلگری خودمون بین دو کشور برادر ادامه بدیم جهت حل اختلافات و بار دیگه تکرار میکنم که این موضوع ممکنه موضوع پیچیده‌ای باشه، اما پاکستان اعتقاد داره که از طریق گفتگو قابل حل هست. And finally, Mr. President, when we were in New York, President Trump spoke to me and he wanted to facilitate some sort of a dialogue between Iran and the United States. We discussed things in details. I know again there are difficulties involved, but again we will whatever we can do to facilitate this dialogue so that the sanctions are lifted and a nuclear deal is signed between the two countries. Again, whatever we can do, we will happy to facilitate, but we discussed in details the issues involved, and we recognize that Iran has certain issues about it. So this is an ongoing process, and if we can help, we will be willing to facilitate in the future. و در نهایت هم بعد از سفر نیویورک و در سفر نیویورک من با آقای ترامپ صحبت کردم و ایشون از من درخواست کرد که تسهیل کننده دیالوگی بین ایران و ایالات متحده باشم که ما امروز جزئیاتی رو در این خصوص مورد بحث قرار دادیم. باز هم ما
میدونیم که سختی هایی در این حوزه وجود داره، اما از هیچ تلاشی دریغ نمی کنیم که تحریم ها علیه ایران لغو بشه و برجام دوباره توسط تمامی اعضای اون امضا بشه. ما در جلسه امروز جزئیات رو مورد مرور قرار دادیم. ایران موضوعات و ملاحظاتی رو داره و ما علاقمند هستیم که به این نقش خودمون به عنوان تسهیل کننده ادامه بدیم. And thank you very much, Mr. President, and I look forward to meeting His Eminence Ayatollah Khamenei. تشکر میکنم جناب آقای رئیس جمهور و ما منتظر دیدار حضرت آقای آیت الله خامنه ای هستیم.